أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الله. أما بعد، فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فاطمة بضعة مني من أحبها فقد أحبني. بعد از حمد و ثناء الهی دی ایام کن ایام شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها این دی ایام کن مناسب الله ینتن عاشقان حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها تسلیت و تعزیت عرض بد. دی حدیث شریف پو رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شتیانونا نقل سون رسول خدا فیقبوس کسل بیونگت فاطمه زرنا نی چنمی زر این و سوچیگیس فاطمه محبت کتو جغنا رگلوح کتو جغنا رسول الله لا محبت و رگلوح جغسی این روایت من مومو رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبوس حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها فیقبولا محبت و رگلوح جغ پیباریانوک وارد سون سیاد ده حساب وارد سون سیاد کی مرحوم سید کاظم قزوینی فیقبوس یک کتاب چیز بسیاد کی ده کتاب پی من تخلا فاطمة الزهراء من المهدی الى اللحد زرنچک عربی کے شغبیک دی شغبیانوک مرحومی فیقبوس کسل بیونگت رسول خدا صلی اللہ علیہ و آلہ و سلم فیقبو گویا ان کی موظف و مکلف سون سید بین زهرای مرزی فیقبولا محبت و رگلوک جق پید بیانوک و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبوس نام فرصت چانا فاطمه زهرا سلام الله علیها فیقبولا اظهار محبت بیت با رگلوکس بیت با و دی محبت جق چسبو فقط محبت خوشک مت بلکه دی محبت بزرنا احترام نیم بو اکرام نیم بو رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبوس فاطمه زهرا سلام الله علیها فیقبولا محبت جقبت بین. چنانچہ روایت چک عائشی شیطان نقل سون سیاد دی روایت پی مطابق عائشہ نقل بیت كانت إذا دخلت عليه رحب بها وقام إليها فأخذ بيدها فقبلها وأجلسها في مجلسه. عائشة زرت نام سن فاطمه زهرا سلام الله علیها فیقبو رسول خدای خدمت لسکیوت پنا رسول خدای فیقبوش چی کسل بیونگت پده چی بیت پا زهرا سکیوت پنا رحب بها زهرای مرزی فیقبولا خوش آمد کسل بیونگت پا وقام الیها رسول خدای فیقبولا زهرا سکیوت انتون منا رسول خدای فیقبو زهرای استقبال لسکیوتت پها زهرای استقبال لسکیوتنا مبارگی لقپانی که بوسه بیت با و کرنگ جوکس بیوت بیدی زمسمل پی که زهرای مرزی فیقبو جغت با
بعض روایت یون سیاد رسول خدای فیقبوس کری مبارک ردا و فتنه ها ابا و فتنه زهرای مرزی فیقبولا تینگید با روایت من مونگمو محبت رسول الله بریانو روایت من مونگمو نامی سنگ حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبو مسافرت چند کتوس کیود نه زهرای مرزی فیقبو آخرین نفر این من کی زهرا رسول خدای فیقبوس وداع بس لسکل بس اسکیوتت با و مسافرت نیانونا لقت سنه سفر نیانونا لقت سنه رسول خدای فیقبوس اولین نفر پو زهران چی بیت با ملاقات بیت با زهرای دیدار لسکیوت نه زهرای فیقبولا دیدار بس نه زهران تکس نه زهرای فیقبی مبارک لقپانی کا زهرای فیقبی مبارک زمک میست که بر پیانوک رسول خدای فیقبوس چی بیت با بوسا بیت با چنه به هر حال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبوس فاطمه زهرای فیقبولا اظهار محبت بات بین اظهار عشق و علاقه بات بین دوان شدت نگم بو احترام نگم بو دی محبت بو عملا استن مد بین مسلمانان کن لکری صحابان لا اظهار بات بین لذا دی حسابی محبت بچسبها رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبوس زهرای مرزیان نسبت الله دی حساب اظهار عشق و علاقه بچسبو محبت بچسبو دوان احترام نگم بو اعزاز و اکرام نگم بو دوله حتما چیاد علت چیاد سبب چیاد و حالون کی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبوله زهرای مرزیه من ما ینگ میگه اد فرزندان مونگو یاد کنین رسول خدا فیقبوله اما کتاب کنیانو روایت نومتا نقل سون سمت زهرا لبایت بی محبت بو امیگه اد کن لنگ باد بی نظره من یران روایت یونس بمه نیان حدمن چیاد علت چیگید سبب چیگید دی علت نه سبب باریانوک علما کنیج متعدد این میت بی جواب تنسیاد اما در این از وقت منشون چیک تنگ یاد پوفرس وقت مموملن ما فقط جواب نیسی طرف لنگش چی بید اشاره بید اولین جواب بدیو این چونکی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبولا زهرای مرزیه شخصیت بو مقام بو منزلت بو گذوب چی این ذره تقصبه یاد بین زهرای مرزیه فیقبو اسمت کبرای اشی پا این ذره رسول خدا فیقبولا تقصبه یاد بین زهرای مرزیه دی وجود مقدس پیشیتیان نگنا امام چکشک بو ائمه ادهار علیهم السلام وجود یون چین زره رسول خدای فیقبولا تقصبه یاد بین ها زهرای فیقبول خدا اشیت دیوت سگ مقام و منزلت یاد پنه سبب سون رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبوس زهرای مرزی فیقبول چی با محبت جق با گلوک جق با دی محبت بو اظهار با احترام نگم بو زهرای مرزی فیقبول محبت و گلوک جق با توس نی زهرای مرزی فیقبول مقام بو چی یاد پین من یاران زهرای مرزی فیقبول حقیقت بوها کن هو وجود زهرای مرزیه چین زرچسب بوغن یاران بشر لعلم چایت پودی کچیت ناتوان و عاجزیات چنانچه روایت چی مطابق امام صادق صلوات الله و سلامه علیه فیقبوس کسل میگدها حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها فیقبولا فاطمه زره چه میگ تقص دی وجه تسمیه آنوک دی علت نه سبب آنوک حضرت امام صادق علیه السلام فیقبوس کسل میگد انما سمیت فاطمه لأن الخلق فتموا عن معرفتها دفرس فاطمه زره میگ تقص چونکی مخلوقات الهی بنی نوع بشر زهرای حقیقت پو واقعیت پو کن هیو چی انزره شس باید پیشیدن و نچیاد کندوری و تقرین زیاد ششمت زهرای مرزیه چی انزره لذا دفرزنا خداوند متعالس زهرای مرزیه فیقبولا فاطمه زره چی باسونست من تقصدق باسونست یان روایت چی مطابق امام صادق علیه السلام فیقبوس کسل بیونگد
لولا أن أمير المؤمنين تزوجها لما كان لها كفو إلى يوم القيامة آدم فمن دونه. واقعا توس زهرای مرضی فیق بو خدای شیتیا سامسک مقام و منزلت یت بنت زهرای مرضی فیق بله. حضرت امام صادق صلوات الله و سلامه علیه فیق بوس کسل بیونگت اگر نام سن امیر المؤمنین فیق بوس زهرای مرضی فیق بونه ازدواج موز بنت پناه بخستون کتو موز بنت پناه لما کان لها کفو الى یوم القیامه تا قیام قیامت حضرت آدمی کنه تا قیام قیامت سقفا زهرای مرضی فرست مناسب این میاد بیرمو این میاد بی همسر چی کفوک زهرای مرضی فقبلت حب چمه نپا. لذا خود امیر المؤمنین علیه السلام فقبس زهران دی ازدواج بس بکه ها بخصنون بس بکه کنن هم کفو همسر مناسب زهرای مرضی سون میکدی که فخر بید دی عربی شعر و حضرت امیر علیه السلام فقبله نسبت تنگ مسونست انتصاب باسونست حضرت فقبس کسل بیونگد چیز رو کسل بیونگد ولی الفخر بفاطمه و ابیها ثم فخری برسول الله اذ زوجنیها. میفرست علی فرست رسول الله نا فاطمه زهران رسول الله نا علی فرست مایه فخر و افتخار. ثم فخری برسول الله نا علی فرست فخر دیگر چی دیو این که نظرنا زهرانا زهرازرنا نانشی بس ها تزویج بس دی تزویج بچسبو علی فرشتین فخر و افتخار. لذا وقت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقبس فاطمه زهرا سلام الله علیها فقبو خدای اذن دستوری که حضرت امیر فقبل ازدواج بس تنز ده بخصون بس تنز پر لجوگن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقبس امیر المؤمنین علی علیه السلام شدن سوال بس یا علی یاران ازر نگی میگه اد زهرای مقام شخصیت به یاران گتوک چی تاب چی تشخیص تنزیرس زهرای دی شخصیت نه مقام پله زر بنا حضرت امیر فقبس واقعا جمله کسل بیونگه دی جمله قابل غور و چیت فکر یاد انسان لا اندیشه باید بی یک جمله چی کسل بیونس حضرت امیر علیه السلام فقبس کسل بیونس نعم العون على طاعت الله یا رسول الله یعنی میگه اد زهرا زرنا خدای دی اطاعت نه بندگی باید پیانوک خدا سنگی که دستورات که تو احکام که تو موظب بسیوتن تکلیف بسیوتن دی دستورات کن نعمل لکن باید پیانوک زهرا زرنا نعم العون چنانک بهترین زهرا مددگار چیک. حضرت امام حسن العسکری علیه السلام فقبسان زهرای مرضی باریانوک یک جمله کسل میودها واقعا دی جملات کو نشیتانونا دیش سنگ ما کسل کو نشیتانونا من یاران ارتقص باشد زهرای مرضی فقبلات سامسک خدای شیتیا مقام و منزلت یوت بین سوزرشست من یاران ارتقص باشد. امام حسن العسکری صلوات الله و سلامه علیه فقبس کسل میوند نحن حجج الله على خلقه و جدتنا فاطمه حجت الله علینا. مچان امام کن مچان امام چون اس بزرنا خدای حجت این خدای دی مخلوقات کنی که ها اما نچه اپیچو زهرا زرنا نچان اولیای الهی که حجج الله که چین نچه اپیچو زهرا زرنا حجت دیو زهرای مقام دیو زهرای منزلت ها لذا زهرای فقبیان دی مقام نه منزلت نه شرف پو یود پنه سبب سونست رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقبس زهرای مرضی فقبله چی با عشق با علاقه با محبت با دی محبت پو میون لستن مقام عمل نستن میون لا هر فرصتی که رسول خدا فقبس کردی محبت پو کردی عشق و علاقه و ستنز ها احترام نگم بو زهرای مرضی فقبله چی بس ها محبت بس. یه سری علت بدیو این که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقبو کنن دنیای که نرگل بنا ها دنیای که نرگل بنا
رسول خدای فقبل تقص بیاد بین کری میگه اد زهران نسبت لا تام سیک شخمد نا ظلم چچین در بزهر رسول خدای فقبل تقص بیاد بین ها دیون لطاسنا ادمام حجت باید بین رسول خدای فقبل چی بس کنین زهران نسبت لا اظهار عشق و علاقه بس کنین ها محبت جخص کنین زهرای مرزی فقط میون لمعرفی بس کنین زهرا زر ندیتوخس مقام نمنزلت یاد کنی شخصیت چیگین زر رسول خدای فقط عملا زهران نسبت لا دی محبت کن دی عشق دی علاقان بس کنین ها دی مردم کنی کون بن باید بمینه کون بهانه میکن باید بمینه هست که کون زرو کی زهرای مرزی فقط نسبت لا اگر شخمت چکتو بنا دیون ها نچان رسول خدا شیطانو نماتهم من مسهر بین زر باید بیدی بهانان کون باید بشیطانو نه رسول خدای فقط چی بس کن این دیون میکن باید بمینه رسول خدای فقط زهران نسبت لا دی محبت نه دیرگلوه کن جغز کنین اما وقت چلپ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقط زهران نسبت لا دی حساب تأکید بسنا زهرا محبت جغ میگه اد زهران یه چنمی زور این یه چنمی توکڑا این زره رسول خدا فقط سفارش بسنا تام سے سفارش بس دی سفارشات کن گنگ من یمبو ملاعین کنس رسول خدای فقط دنیای کنر قلبنا زهرای مرزی فقط کا ظلم و ستم بالا شروع بس رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقط قبر شریف پی چوهس پو مرد پا دی ملاعین کنس زهرای مرزی فقط مبارگی استغونی کا شین کن جم بسه زهرای مرزی فقپنا نسبت لا اساءه ادب بالا شروع بس لا اله الا الله وقت چلب کی ده وقت کنیانوک ده ایام کنیانوک دی ملاعین کنس دستغو کی حضرت جبرائیل امین فقفو اذن و اجازه لنمت با دستغوی اندر داخل میشاد بده دستغوی کشین کن جم بسه زهرای مرزی فقفی دیر سنگ مستغون لمتنگ سه زهرای مرزی فقفو بین در و دیوار فشار تنگ مسون وقت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها فقفو زگونر سکپی بریانوک فشار کن منا مبارگی سیمان شهید چانا حضرت محسن فقفو سقط بانا شهید بانا زهرای مرزی فقفو منگنیزل استغاثه بلو ندا تنگت صدا تنگت چکپو کریش چسپن رنچنی بوا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقفلا و چکپو حضرت فزه خادمی فقفلا زهرای فقفوز کسل بیونگت یا ابتا یا رسول الله هاکذا یفعل بحبیبتک و ابنتیک لرچسپن رنچنی رسول خدا لرچسپن رنچنی بوا یری حبیبون نسبت الله یری میگه اد زهران نسبت الله دی حساب ظلمنا ستم کن باچد لیار چسپن رنچنی بوا الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون خدایا بحق فاطمه زهرا عشان خیر دنیا و آخرت نصیب بس یا الله شر دنیا و آخرت اچی شتیانون رفع دفع بس یا الله اچی عاقبت بو خیر کرگل چو یا الله امام زمان فقه شخمی کا ظهور بس یا الله اچم کوئی فقه اعوان و انصار کنی شتیانا قرار تو یا الله کوئی فقه منتظران حقیقی شتیانا قرار تو یا الله و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.